قومای گل سلام، یک دیسکشن است من قوما میچله درباره که آیا زرگی زبان یا لهجه است. این شما میخوایم یک مختصر تمام اکسپکت نکنم، یک چند اکسپکت که در نظر از ما هم است. ما اپینین از خود خور بگم، اپینین که ما بگم مقصدی اپینین باید شما فرقش بدانین. قد علم که است یک چیز که مطلب بنیاد چی بله علم موجوده، یک چیز است که بنیاد چی بله اپینین میتونه صحیح باشه میتونه غلط باشه. به هر حال یو ما اپینین از خود خور کستیم شاو برای قوم پیش کنم. ما خبرم یک کلان ایسای گرینه، کلان دیگه ایسای گرینه منو، یک ایسای گرینه ایسای دیگه گرینه منو. وی کسته یک صحتمند نشانیه در نظر از ما، یک خامینی خوبی است از خاطر ازی که هر جای که اختلاف است مردم کسته کوشش منه برای ازی که پوینت خور ثابت کنه، تلاش کوشش منه، تلاش کوشش مونه و فایده از ور کسته زبانی از رگی هم منه. خب اولنا ایسا که ما میخوایم ادرس کنم، اولنا ایسا که ما میخوایم دوبارهش گپ دیم وی است که آیا زبان وقتی که ما گپ شرمیزنی یک است مطلب بعض مردم هم یار لهجه از رگی کسته باید مو کسته از علمی پرسپکتیو تو کنی تاکہ مطلب یہ لہجے از مو کسته پورا کرائٹیریای یک زبان از لحاظی علمی کسته، یعنی از لحاظی از والا پورا نکنه بزی کسته زبان شده نمیتونه. در نظر از ما قد ازی پوینت کسته اگری نمونم، مطلب ما هم گم اپینینه وجهش از خاطر ازی است که مسئله لهجه یا زبان کسته از علمی کده زیادتر کسته سیاسی است. فینال ما مطلب از خود و ریزنینگ از خود مگم یک ما چرا مگم یک وجه ای است که زبان کسته پیش از علم زبان کسته وجود داشته. یعنی شما اگر من ضرورت نیست که شما مطلب کو آرکیولوژیست باشین یا ماهر زبان باشین کسته یا مطلب شما تاریخدان باشین، اینترنت پور است. مو مطلب در اهرام مصر که تو کنی گرد برچی زیادتر لنگویج کسته در صورت تصویری است و ای حدی اهرام مصر نه در دیگه ایسای دنیا هم بده. مردمایی که در دور غار میشیشته اونا کسته چیزام کده نقاشیم کده، قد زغال نقاشیم کده، چوبایی که اونا در بده قد زبالی کوا چیزام کده یا رنگایی که سنگ که اونا چیزام کده مثلا آیرن اکساید خوچ یک تایپ رنگ قد از ناکسته اونا نقاشیم کده بلی غارای کو کسته. دیگه این مردم ها زبان داشتن از خود خو، یعنی زبان داشتن لیکن اونا کسته رایتینگ یاد نداشته. رایتینگ کسته استیسته بسیار سلولی کسته دیولپ شده، فرمایش کسته چینج شده. ای که مطلب لنگویج که دیولپ میشه مدرن زبان ها که موبین گرنی مثلا زبان فارسی کسته ای از خود چند دوره داره. قدیمی والا فارسی های پهلوی را اگر امروز مردم ها گپ ده یا لکایی کنه مشاهدید نفهمی چرا اونا هم رایتینگ شی مختلف بوده، هم کسته اونا کسته زبان چی چیزا بوده. پس فارسی کافی ایوال شده از خود توسعه مختلف دوره داشته. انگلیش کسته کافی ایوال شده از دیگه زبان ها کسته جور شده. اون خاطر روی انگلو سکسن وگه کسته منش یک کلانیسیش از من جرمنز گرفته، یک کلانیسیش از من نروژین گرفته، دیگه کلانیسیش از من گریک و یونانی گرفته. یعنی اون مردمایی که انگلند قبضه کرده هر کدام از خود خود اینفلوئنسز داشته. از فرنچ مطلب تمام کتا اینفلوئنس کسته مطلب جرمن و نروژینز داشته که اونا که وایکینگ بودن. بزمون تر کسته اونا زیر دست رومانز بمونه، هم خاطر اونا کسته از من رومانز کسته برای چیزان فرنچ از فرنچ کسته اونا چیزی خور گرفته. خلاصه گب زبانه کسته کافی تبدیل شده آماده و این علم را که مطلب مو میگه که زبان را میگیریم و انالایز منی ور کسته دوباره اینا دوباره زیادتر دوباره آواز گپ میزنه، دوباره گرامر گپ میزنه. اینا بسیار بسیار جدید علم است. زبان از اینا که پیش وجود داشته و زمانی که مردم خاندولی که دورم یاد نداشته و زمانم کسی زبان وجود داشته. پس دیگه که مطلب می پوینت هایی که ما میگویم ما مطلب درو تیز تیز مورم هر ایسیش آدم قابل دیسکشن اجتماعیتنه. مقصد که از ما بوده که زبان ها بغیری پیش ازی که مردم علم زبان داشته باشه یا حتی که مردم صلاحیت دلی که دو خاندور یاد داشته باشه زبان وجود داشته. زبان ها شکل گرفته، زبان ها چیز داشته، مردم ها کسته کمیونیکیت میکرد. بیشک شما اول قدیمی اشکال زبان بگین مدرن زبان خیال مطلب هر چقدر که دور که تیز میشه ذخیره الفاظ مردم ها زیاد میشه، چرا که معاشره کسته تولز کمیونیکیشن زیاد میشه، اکسپوژر مردم ها کسته گلوبال میشه، مردم ها قد مختلف کلچر ها قد چیزا میشه. همزو خاطر کلچر ریفاین شده. ریفاین این اینج کسته مگه فرق ریفاینمنت را
قد آدم کس باید بفهمی قد از که یک چیز کس یک چیز است، یک زبان است که کافی ریفایند مثل فارسی و کافی ریفایند است، خاطر ازیش ده که در دربار بادشاه ها منده مطلب زبانی درباری بوده، همزو خاطر کسته شاعرایش که بوده یا رایترایش بوده یا تاریخ دانایش بوده چیشی بوده اونا کسته بله کلان اوورال سوسایتی که ور اپلای کده و همزو خاطر اونا کسته زرد نو الفاظ شده زرد زیشته که زبان خور پراپر کنه لنگویجایش کسته محترانه ما باشه های کلاس باشه خلاصه کسته ریفاین شده باز همزو خاطر او فارسی که مطلب مردم منی گلی کوچه گپ میزنه اونا زیاد ریفاین نبوده چرا که مردم ضرورت نداشته مردم خالی برای کمیونیکیت آذرگی هم اینمی تر مثال است آذرگی صرف ریفاین نشده از خاطر ازی ریفاین نشده چرا که آذرگو کسته حقیقت اینمیه که شما تو کن کلانترین شهر که آذرگو ولیش فخر نه او بامیان است بامیان تا هنوز یک دهات است امی که مطلب در نظر از من خود دهات است چرا که تمامی چیزایی که مطلب یک شهر داره او کسته تا هنوز نداره بامیان کسته نداره دیگه کلانی سی آذر کسته دیکوندیه بهسود در ترکمان جاغوری است تمام از دهات است آذرگو کسته تر که یک شهری که خالصتا آذر باشه منیزو کسته وجود نداره امزو خاطر کسته زبان آذرگی بسیار کم ویکیبلری و بسیار رف لنگویج کافیه بریزنا اونا کسته چیزیش مکده خب امزو خاطر کسته از زیلیاس کسته ریفایند نیه اینی فرق ربانیزی کسته مو کسته کنی که زبانی که مثلا رنگ انگلیش وری که زبانی ساینس جور شده زبان تکنولوژی جور شده زبانی سیاست اقتصاد دنیا کسته جور شده خامخا ریفایند میشه چرکی قسکلو مردم زیاد مردم گپ میزنه هر لیول مردم و هر روز ذره دی نو الفاظ میشه ذره دی نو ترمینولوژی میشه نو هر مطلب انسان ها هر کس کسته هر اندیویدوال که ما اونا تر از الفاظ کسته تر ترکیب مونه تر جمله جور مونه که ازی پیش گفته نشته پس یک زبانه که بسیار کلان لیول پاپولیشن مردم بوده ورم قد مختلف کیپیبلیتیز خامخا زبان ریفاین شده مور خلاصه گبی است که زبان اوور تایم ریفاین شده یعنی کسته او بهترتر شده کسته لیکن مطلب از دنیا است که مطلب اگر یک زبان کسته کم تا هنوز ریفاین که نشده و کسته زبان و چیزا نمای خب یک ایسا همزو خاطر ما گفتم کسته برایشم بگم یک ریزه تاریخ که زبان کسته ذره علم نداره زبان کسته صرف ذره گفتگو آدم داره که قد زور گپ دیست استفاده کنه از کسته خود زبان دیولپ میشه و این انسان بغیر انسان دیگه جاندار هم است مثلا تمامی از خبری که چند نفر پرنده که صلاحیت ایمیتیشن داره ایمیتیشن یعنی مطلب که یک چیز رو تو منه یاد میگیره گفته از نه که منکی سی منکی دو مطلب بیزو وش منه بیزو منه دیگه ای که صرف کاپی منه همونطور که ما میگیم توتی وار که توتی یک مثال دیگه او که که مردم کلو یک ورد که پیش ریپیت شد میتونه یاد بگیره مور که ریپیت کنه لیکن او کسی صلاحیت نداره که مطلب خود یک لنگویج بیلد کنه جور کنه اور اوور تایم کسی کمیونیکیت کنه ریفاین کنه ریکورد کنه این مطلب صلاحیت انسان است دیگه او تر زبانه است مطلب انسان منیشی صلاحیت که ولاتای ریزم که مگه اگر فرم مثال نال مثلا ما یک لنگویج جور کنی خب او لنگویج کسی تنس کسی پراپر نباشه مطلب تنسایش کسی کم میسد اپ باشه لیکن امور لنگویج اگر نیکست جنریشن که باید اولادای ریزه بغیر از کی سکول بوره بغیر از کی چیزا باشه بالکل انپڑھ باشه او قدرتی طور پر صلاحیت داره وقتی که مو زبان که اون استعمال کنه اونا تنسایش خودون چی کریکت کنه از یک جنریشن دیگه جنریشن تنس شی خود به خود کسته کریکشن میشه مطلب یک نیچرال کپیبیلیتی انسان است که نه صرف کسته گپ زدن میتونه بلکه کسته تنس کسته پراپر جور میتونه بغیر علم همز خاطر ما کسته مگم برای زبان جور شدن ذره علم نیه همز خاطر یکی مور دیساید نه که آذرگی لهجه یا زبان این یک سیاسی دیسیژن این یک علمی دیسیژن نیه در نظر از من یک اوپینین است خب این حالی دیگه ایسیش کسته که مو دیگه امپورتنت ایسیش کسته ما گفتم چرا ما کسته بله سیاسی ولا ایر کسته زیاد فوکس نم مثال چې ما از انگلیش کسته ما میگرم و زبان چې کسته خود فارسی کسته ما میگری مثال طور پر فارسی را
او فارسی که د افغانستان گفتم شو ناکست نام شرم که فارسی دری بالکل یال کستورا برنگی بی بی سی اوری کتا چیزام کستوری کرتا میگرن از خود انترودیوس نه د دیگه جایان کست کتوبوری مگرنه دیستینکشن باید کنی من فارسی که د ایران گفتم شقت فارسی که د افغانستان شه بزور فارسی دری بگی یک سیاسی دیسیژن است و مردمای دیگه هم که مونه میخواه مطلب یک کلچر چیزا کست اور کست دیواید کنه. پس اگر فارسی میتونه فارسی ایرانی باشه و فارسی دری باشه پس او قومایی که مگرنه مو فارسی ازرگی باید کست مو ده حد فارسی خود لیمیت کنی. ما قدزنا استادیم اونا از خود یک ریزن در نظر از ما دو کلان ریزن اونا در او دو ریزنش کست سیاسی است. یکی است که مگه فارسی یک بسیار داشته های تاریخی کست در یک میراثی فرهنگی ریچ مطلب داره کلچرل والا کست هریتیج داره میراثای فرهنگی که مطلب منی جو کلان شاعرا است ما مطلب زیاد اهمیت نمیدم در جو اکسپکت برای باز قوما اهم است پس اهم است یا که فرض کو از اون کست یک چندنا بیسیک لیول مطلب ما خونار انترپریټیشن فلسفه مگم لیکن قوما اور فلسفه مگم خو صحیح است الان که اونا کست حساب کنو که انترپریټیشن فلسفه یونانی است خو ارچی است اونا مطلب نرم گه که است اینا اسکولی بلخ بگی یا مثلا که است مطلب مزار شریف را بلخ که است مگه اسکولی بلخ یا فرنسال مگه اسکولی هرات یا فرنسال اونا مگه اسکولی غزنی مطلب ایتر اینا که است اکسپکت میده بس ایتر است که کلیم رکست صرف حاضر نمیتونه و مو گوتر سپیسیفیک نام ازرگی نیه مطلب اینال مثلا د طور مثال اگر فرض کو که گودنا اگر من گفتی اسکولی دایکندی کسته یا اسکولی نیلی که نیلی مرکز دایکندی یا بگه گو اسکول از بامیان ما شاید اهمیت میدادم برش یا گو اسکول از جاغوری یا از بهسود یا از دره ترکمان بس دره از ما کستو اهم بود اسکولی هرات یا مثلا اسکولی چیزا کسته غزنی یا فرمسال اسکولی مزار در نظر ما زیاد اهم نداره و او یقین کو که ما در نظر از ما که ما ریکگنایز نم نیسته ایتر که مردم اینا اهمیت میدم یگو خاص چیز نیه که روی از ما ماده باشه اگر است خو نشان دادش نه درباره ازی کسته یک چندن نام آدم است که اونا یک وقت هر کاره بوده کم شاعری میکده کم الکیمی میکده یا کم انترپریټیشن فلسفه یونانیار کده در نظر از ما کټ کار نیه در نظر از ما کلان کارا نیه ورکی مولوز کنی یا نه کنی در نظر از ما برای حاضر کسته اهم نداره حتی که در نظر از ما از میراث تاریخی کده او یک بوجی تاریخی است. بهرحال اگر بعضی قوما کستن نمیگرنه اونا کست میراث میشه میراث می اونا کست باید باشه قد از مو کست مو باید همزو خاطر فارسی کنی مگم صحیح قبول است کنین لیکن کوشش کنین که امو تر که اگر فارسی ایرانی بس فارسی دری بس فارسی ازرگی باشه. ما یک مثالش برای شما کست میدم تا مقصد از مو چیست که ما یک سیاسی دیسیژن است ام میراث تاریخی شما استمشه هم شما کست ایسی فارسی ممنین و هم کست شما کست یک شناختی ازرگی از خود کست نگاه منن که زیر زو حقوق شما کست پامال نمشه بس فارسی ازرگی را ولیش کار کن بشک علمی استعمال کنار رنگ میتنن گرامر منش استعمال منن فونیتکس را استعمال نار علم رنگ علم زبان که درین منش اندخته میتنن موست ویلکم لیکن شناخت اهم است. مثلا اگر شما کوشش کنید که شناخت ازرگی برین زود در نظر ما اهم است. ما شما یک مثال بدم وقتی که امریکا مطلب از دست بریتانیا کست خود آزاد کرد از پیش کست چرکی امپایری زیر دست بریتیش امپایر بود لنگویج یک لنگویج مطلب انگلیشی مند زبان از نکست لنگویج زبان بدلی نکرد زبان گرفت لیکن اینا کست از خود امریکن انگلیش دیولپ کرد یک بلوگ لفظار چینج کرد مثال طور پر اگر شما اونجا فوتبال میگن اینجا اینا کست ساکر میگن یک ریزه مثال شسته بس خو خلاصه کسته مطلب مو مینریزم که دمونیش مشه امی که مطلب تو چیزا منی کوشش کرد که اینا کسته یک امریکن مینریزم بیرد مقابلی مینریزمی بریتیش کسته چرک اونجا رویل والا بود اینج کسته اینجا اندیویجوالیزم است اونجا مطلب بادشاهی نظام است اینجا جمهوریه ده اینج کسته اندیویجوال کسته اهم است
بزنزو خاطر ناکس خود خو مینریزم مورد سپورتس خود خو لنگویج سپورتس خود خو چنج کد رول شرکست چنج کد حتی کی آرکیتکچر خانه خور کست چنج کد خلاصا نمای خوراکای خور کست چنج کدن هر چیز که مطلب کلچرال لایف از نبود اینا کس خودون خو بدلی کد خود خو جور کد امزیالا کستا بزنزو خاطر ریال که تو کی موری इंटरनेट इस्तेमाल करनी तो कि माँ कैसे चॉइस मगर तू अमेरिकन इंग्लिश में खा इस्तेमाल करनी या ब्रिटिश इंग्लिश कैसे इस्तेमाल करनी बस वो कौमाई की मगर ना मोबाइल द महदूदे फारसी वो नहीं बिल्कुल बाश माँ का काबिल कबूल इस्तेम सेन सम्मिदा कैसा लेकिन द नज़र ज़मा अगर अमीर द जामु तरकी फारसी ईरानी फारसी दरी माँ में कब खुबार बरफिट नोस खातिर ज़िक मस्ता बस फारसी आज़रगी हम बाय इंट्रोड्यूशन शुमो बोले फारसी आज़रगी कारकेट ما خوش میشم کسته شما کنید مای دکتر برش کار کن دیگه اکسپکت کسته که آذرگوی قومایی که خاص طور پر دمنه کویتا است اونا کسته فوکس شی بلیزی است که آذرگی کسته خوچ یک زبان است ما با مونج کسته ضرورت نداره که مطلب اینش کسته یک علمی چیزا کنی بحثا کنی کافی که مطلب یک سیاسی فیصله بگیری بس منیزی کسته مو لفظای اردو استعمال میشه لفظای انگلیش استعمال میشه و اس خود خود ریزن داره یک کلام ریزن چی بیل ما برش ما بگم فارسی کسته از انگلیش لفظ کسته دوزیمونه بارونه بعض قوام شما کسته یار لفظای اردو استعمال نکن لفظای انگلیش کسته استعمال نکن ناس خاطر زی استعمال نکن که ای کسته است زبان خود بدلی میشه که دیگه قوما کسته یاد نمیگیره در نظر از ما کسته ای صحیح اعتراض نیه ریزن چه ماش مور بگم فرض کو فارسی رو مو کسته میگیره فارسی نیشنل رکسته مطلب مثال کافی کلان اگر ما بگم شاید کسته ما اگر دعوا کنم که یک کلان پرسنتیج فارسی کسته عربیه شاید نصف شم زیاد یک کلان پرسنتیج دیگه کسته انگلیش است اوریجینال فارسی بالکل از کل غیب میشه تقریبا اگر مو بگیری پرسنتیج واز کسته مو بگیری مو میتونی از آرادانه کسته مثال برایش برم عربی ولاش نمونم چرکی عربی کامنه تمامی از مو کسته خبر انگلیش ولا چند مثالش ماش مور کسته بید به طور مثال کسته شما شندین نیشنل رو نام گه ناسیونال پس ما ایز آزره ما چر کسته برای اولاد ریزه زما ایز ټیچر ما گپ شمیزم چر برای اولاد چر سخت کنو که مطلب یک لفظ رو کسته دو مختلف پرونانسیشن یاد کسته یاد بگیره وقتی که مو خبر می لفظ انگلیش فارسی نیه مور که گرفته مور چر اوریجینال چی نگری چر کار خراسان نکنه چر مور کسته مو یک کار دوباره کنی پیار کسته چر دوباره ایجاد کنی اگر نیشنل بس نیشنل بزرگ چر ناسیونال کنی مثال طور پر موتور यार चर चेंज नहीं चर मतलब डायरेक्ट नहीं क्या मतलब कि ओरिजिनल प्रोनाउंसिएशन चाहे मोटर किस्ता फारसी नहीं है दिखे इंग्लिश किस्ता मोटर किस्ता बस किस्ता डॉक्टर डॉक्टर हो खैर ना इजी है ना मतलब काफी मनीष किस्ता रिजेम्बलेंस किस्ता बाज़ यार ना किस्ता काफी चेंज ना फॉर इंसाल मॉलिक्यूलर किस्ता उन्हें हमको मोलकुल मतलब काफी किस्ता चेंज कर चर मोलकुल में क्या दिखे अल्कोहल خو مطلب بعضی تو شاید دیگری چیزا کنه بعضی یاری شاید اوریجینال چی عربی بوده خو از عربی ماده د انگلیش از اینش کسته اونجا ماده بس یک چیز که مطلب یال اینترنشنال ریکگنایز شده مطلب الکل کسته زیاد چیز است ما مطلب چند چیزا میدونم خاص طور پر لفظایی که ساینتیفیک است مثال طور پر خاص طور پر بیولوژی که کم کامپلکس است اور که میگره تو د فارسی مونو بخی مو اوریجینال مینینگ فول از ول گم میشه استودنتایی که ساینس میخوان اگرونه د فارسی میخوان اونا که دوباره د انگلیش ترانزیشن بسیار برایش سخت میشه دیگه ما ریزن چی ما شمار بگم که مطلب بریزمو کستم از کدام مرحله کستم اومده ما مطلب از ریزگی کستم ما بابیم کوشش کرد که مطلب می دو زبان سه زبان کستم ما در یک وقت کسته بخوانم اگر ما مطلب سو فارسی میخوانم بعدش چست کستم ما اسکول اردو رفتم خواندم کم کی دغول گپ بدم ورکسته رای کده پیشی و زمان انگلیش لنگویج انا بود پیشی ټیوشن والا رایم کته کسته بورتو انگلیش کسته یاد زو مطلب از مرزی خود کتاب انگلیش میگم بیسیک کسته منیش کسته یاد دادم رفت کسته خو خلاصه گپ باوجود از این کوشش از نه وقتی که ما مطلب میتریک پاس کردم ما رفتی کسته د کالج رفتی یک دفعه کسته از تاوت امر کسته موکی میخواندیم مطلب یک هی بوک داشتی که مطلب در نام انگلیش یاد استعمال میشد
باقیش کس د اردو بود یا د فارسی بود یا لکه مو د چیزا موری د کالج موری یا د بیولوژی کیمستری فیزیکس میت تمام شکست د انگلیش و او زمان کست انگلیش لنگویج ها کست او تر پراپر نبود ما پراپر نرفتادم تیقین تو مای مو टीचर की पढ़ाऊं कत्ता मो तरफ बोर्ड तो कत्ता तरफ किताब तो कद गाइड चैप्टर खत्म शद मो खबर इतनी चिकारशन मां मजबूर मुशद दखाना बाय डिक्शनरी पेशवास कनी किताब के सद पेशवास कनी लाइन द लाइन के समा ट्रांसलेट कन पूरा चीजर के सद मो ट्रांसलेट कर चैप्टर अजबत मा ट्रांसलेशन आश के सद मेखा ودرم شده که ما یک ورد کست چند دفعه د کراس ترانسلیت کردم بیلو کست د زیر از مو کست ششته یعنی فرست سیکنڈ ایئر از مو کست یعنی مطلب تا 2 سال رمو کست کافی زیاد اسٹرگل کردی تاکہ بیسک ٹرمینالوجی ها کست مو کم کست خلاص شد باز از بعد فهمیدم که او یک کست رومان و چیز است دور اینترنت نبود دوری چیزا دور डिक्शनरी بود دیگه डिक्शनरी کتاب د پیش خشته کاپی د پیش خشته ترانسلیت کرده بور ترانسلیت کرده بور کسته زوات کسته بیخان مطلب کافی ټایم انرژیز مو کسته بری ترانسلیشن بس امزو خاطر ما مگم وقت که اگر مو فوکس کنه که یار نشمول اوریجینال ترمی فارسی انگلیش را استعمال نکن دمنی آزرگی کسته آزرگی خود چیز زبان دهات است دیگه حقیقت علمی است ما خود معذره است ما باید خوشم نمای ما باید خوشم میاد که یار ما آزرگی کسته اینترنشنال لنگویج د برابری انگلیش کسته برابری میتونه خو نمیتونه حقیقت گبی است که نمیتونه زبان دیهاتی است منی زی کسته مو آزره منی ساینس کنتریبیوشن نداشته د آزرگی زبان لکای نشده میتر کسته د فارسی هم نشده مجبوری دیگه زبانی تکنولوژی زبانی ساینس کسته زبانی اکنامیکس مدرن اکنامیکس کسته زبانی مدرن پالیटिक्स کسته تمام کسته انگلیش است مو مجبور است که چیزار بگیره حتی که چاینیز مجبور حتی که رشین مجبور بگیره حتی که فرنچ مجبور بگیره فارسی مجبور بگیره عربا مجبور بگیره ترکا مجبور بگیره پس مو برز مو دو چوایس است یا که مو بگیره اور قیشخ کنی اوریجینال ورد لنگویج مو بگیره رنگ ایرانی اور نشنال ناسیونال جوړ کنی برز خود مسئله جوړ کنی خاص طور پر ساده زبان ما درو گپ شمیزنو امیر اگر تو دمنه ساينس بوري خو کافی کامپلیکس مشه یا که متو مو اوریجینال چ بگیری بزیتر اولتای ریزه کی اینا کی مور د دنیای ساينس مور دنیای ټیکنالوژي مور دنیای اینا زیاد استرگل نکنه برز نا کسته ترانزیشن کسته ایزی باشه مو تر کسته مو لفظی اردو کسته مو کسته گپ شمیزنی اردو کسته مو باید د زبان خو دیر دیات خو بیلی کی مطلب انډیا پاکستان سب کانٹیننٹ کے مطلب د نزدیکی آزره است آزره کافی انٹریکٹ ہے چاہے آزره افغانستان چاہے آزره که د ایران مشنه چاہے آزره که د کویتا مشنه چاہے آزره که بار مای د یوروپ مای شموز لازمی انٹریکٹ منن قد اردو زبانه قد هندی سپیکینگ کسته قد انڈیا و قد پاکستانی کٹا پاپولیشن است نیبرز موست مو مجبور خدنا انٹریکٹ کنی و برای از مو کسته آسانه که مطلب اگر مو یک لفظی آزرگی یاد داره متبادل شده انگلیش هم خبر باشی د اردو هم خبر باشی و این لفظای اردو چیزا که مای زبان از مور بدلی نمونه بلکه ذخیره الفاظ مور زیاد نه برای از مو کسته آسان مونه که مو یک زبان د دیگه زبان ترانزیشن کنی برای اولاتای ریزم کسته پس د نظر از ما برای آزره کسته انریچ کدوی زبان چی کسته فارسی اردو انگلیش عربی مو مجبوری کسته یا 4 زبان کسته مجموعه شرکسته استفاده کنی وزیر کسته شما بیشک نام شرکسته فارسی آزرگی میلین یا نام شر آزرگی میلین منیز کسته دیویژن است فرق نمونه در نظر از ما لیکن یک سیاسی فیصله است برای زیکی شناخت از مو اشتشنه و شناخت از مو رسمیشنه و اوور تایم ما گفتم که زبان اوور تایم ریفاین میشه اگر شما این روز از ما یک گوتر زبان بخواین فرض کو یک آدم است د چیزا د تهران مشنه صاف فارسی تهرانی گپ میزنه بزور شما باید قد زبان از ما کست بگنیار زبان است قد زبان از تو فرق منش کست تو چقدر صاف گپ میزنه تو چقدر گی اردو میگری گی انگلیش میگری از خاطر از این که مو اولنا نسل است که مو کوشش نی گپ ده کوشش نی زبان خو ریکارد کنی ایرانیا کست چند هزار سال چیزا داره دیگه چند هزار سال اونا ریفاینج د لنگویج د زیر ورسته از مو اولنا جنریشن پس اگر در نظر ما دوسری جنریشن مو شاید اوورکم کنی شاید مو اونا گیر کنی مزه خاطر کسته ای کی زبان ریفاین میشه ای کم تایم میگیره ای گفتگو میگیرم ارچ بخیر دیگه نیکست جنریشن حاضره که با که منیش ساینسدان باشه منیش کسته انجینیرز باشه منیش کسته پراپر
ساینسدان پراپر سیاستدانا داشته باشه، اقتصاددانا داشته باشه و اونا د آذرگی ده لنگویج آذرگی ریفاین میشه. مو چر که اولنه جنریشن چسته زبان از مو رف است و مو باید قبول کنیم. ما قبول ما مازی کسته د آذرگی گفتی آذرگو خار نمیخورم، برای ما مفهمم که مطلب سر مخلاص بشه. خب ریفاین بودو باوجود از اینکه رف است ما خود مطلب کمپیر نمونم، حتی که ما قد اردو سپیکینگ حتی خود هر کمپیر نمونم. ریزن چیز خاطر زمون گرم که اردو که است که از نورت ایندیا شروع شده تا اینجا ماده تقریبا که است 300-400 سال میشه. 300-400 سال کافی تایم است که یک لنگویج که است ریفاین شده. اردو کافی ریفاین لنگویج جور شده. انگلیش خوب بسیار زیاد ریفاین شده، چرا که نه صرف انگلیزا که است گپ میزنه بلکه دیگه مردم هم که است گپ میزنه. زبان تکنولوژی و ساینس شده. پس همزو خاطر که است ما د جایزی که ما انتظار کنم ما که است بگم یار زبان آذرگی کافی رف است پس ما استعمال نکنم. اگر موی تر کنی بس ایج وقت ریفاین نموشه بس ما استعمال کنم. बेशक रफ माफ शर्मो के इस्तेमाल करनी नेक्स्ट जनरेशन में काफ़ी रिफाइंड आज़रगी खात गब्ज़त वही लैंग्वेज के बिस्यार चीज़ा के खात शुद तो मनी के अगर बस कवाम करना ये के लहजा है बेशक लहजा है अगर मुगब दी हमी लहजा के ज़बान जोर वक्त की रिफाइंड शुद पस हमसे खातिर मा फोकस इटम बड़े ग्रामर नहीं है, फोकस बले फोनेटिक्स नहीं है, फोकस बड़े इल्मी बुदन नहीं है। एक सियासी डिसीजन है बले जिगब से दे रिफाइन कर दी इल्म शी अजू बात माए वो आदमाई के वाए मोबरेजी डिक्शनरी प्रॉपर डिक्शनरी जोड़ करनी ना के मतलब एक चीज़ कैसा हो मतलब मानम जी पेशकार खसकार शुदा काफ़ी वना के काबिल कदर है هر چقدر متر گفتم که لیکن ابتدایی کارا همیشه رف هست دیگه اونار که استمو نمیتونی چیزا کن لیکن اوور تایم نا که برش که بهتر میشه. در نظر ما کلان که گبایک زدم لیکن ما میخوایم یک پوینت دیگه هم که بگم پیش از اینکه چیزاش نه شاید 2 پوینت بگم. یک دانه از استادای آذر که ما شنیده بودم که یک جایم گفت که آذر کافی انپڑھ قوم است. وجهش از خاطر ازی انپڑھ قوم است چرا که آذر نه صحیح فارسی گپ زده میتونه، فارسی لکای میتونه، نه صحیح انگلیش گفته میتونه، گپ زده میتونه، نه کسته و کسته صحیح کسته اردو کسته میتونه. یعنی مو کسته فارسی اردو انگلیش کسته مو مکس نپسی کسته نشانی انپڑھی است. ما مطلب باسد احترام مطلب استاد است ما بسیار دیسگرینم ریزن چه از خاطر ازی است که فارسی گپ زدو نشانی علم عالم بودن نیه، یا انگلیش خوب گپ زدو نشانی عالم بودن نیه، یا اردو گپ زدن نشانی عالم بودن نیه است. ای که مطلب مو زبان از مو کافی رف است از خاطر ازی است که آذر کسته یگو پیشینه تاریخی حقیقت گپ بگی کسته پیشینه تاریخی فرهنگی کسته یا نداره یا از غلو گم شده دیسپیر شده. خب مطلب دزمو کسته نرسیده همزی خاطر بچه کسته اونا کسته اردو میخوانن، اونا کسته انگلیش میخوانن، اونا کسته د فارسی میخوانن بس زبانی دخانه کسته د زبانی ای کوابه از خود گپ میزنه که نیچرال آذرگی نیچرال کسته زبانی محله و گلی و خانه است. پس همزو خاطر کسته influences ना कि माय उना कस्ता नेचुरल अस्ता लेकिन द नजर अजमा कस्ता ये एक बद हिस्सा नहीं अस्ता इर मोबाइल रियलाइज कनी कि चीज़ा कस्ता या वाला तारीज़ मो कैज़ वाला कि मतलब चीज़ा लाज़मी नहीं कि मतलब मो कस्ता वो बिशनी उर्दू गप दे तमामी मो कस्ता आज़रगी रेला कनी या मो तमामी मो कस्ता आज़रगी रेला कनी फारसी गप दे या तमामी ना रेला कनी कस्ता मो इंग्लिश गप दे ताकि मो कस्ता पढ़ा लिखा कस्ता मालूम शुनी د نظر از ما یکی مو د آذرگی گپز نیز آذرگی کمیونیکیت نی نیکست جنریشنز مو میره اڈاپٹ نه اور نار کس ریفاین مونه ویر کس مو د عنوان جهالت نگری از علامت جهالت نگری بلکه مو فوکس بلی ایدیا کنی بلی ورداخ نکنی بلی کار کنی. من گفتم انمی رف ایسا کس امیر که مو امروز نشانی انپڑھی میگری نشانی جهالت میگری همی لنگویج رکستا لنگویج آذرگی رکستا خیال نہیں کہ اگر مو صاف فارسی گپ زدی معلم یا صاف اردو گپ زدی معلم یا صاف انگلیش مو گپ زدی عالم است د نظر از ما کست بسیار یک نگاتیو چیز است مردم از خود مور دیسکاریج نه نمیله که زبان دیولپ شنه. اگر مو میر گپ دی نیکست جنریشن من کریچ شنه بخیر اونا که دکتر باشن، انجینیر باشن، ساینسدان باشن، اقتصاددان باشن، سیاستدان باشن، اونا کست خود کست ریفاین منه
اونا وقتی که لکای کدو شروع کرد گبزدو شروع کرد ریفاین میشه. شرطی است که مو کسته مو یک چرک آزرگو کلو حقارت کشیده، چرک کلو بلی سرش زده، اونایی که صاحب علم هستن استاد میشن یا گوجه میرسن اونام کسته شرمنده میشه که دا آزرگی گپ ده، اونام کسته کوشش نکی دا اردو گپ ده یا صاف سلیس اردو گپ ده یا صاف سلیس فارسی گپ ده خوب یا صاف سلیس انگلیش کسته گپ ده که تاکي فهمیدش نکه ما عالم هستم. اگر ما آزرگی گپ زدم که ما انپڑھ میشم در نظر از مایی از که مطلب عالم بودو نه جاهل بودو که زیادتر کسته تعلق شی دا یک تاریخی حقارت است که آزرگ کسته منی شده. این مطلب یک دیسکشنی منی خود آزرگ است. یک سی دیگهش ما مطلب فوکس بلی آزرگی ما هم تر گفتم که شناخت آزرگی و یک سیاسی چیز است و ای از وجه ازی است که ما میخوایم امو شناخت زبانی آزرگ است، شناخت چی امو سلف کانفیدنس چی اعتماد بحال شنه وقتی که ما استعمال کردی دیگه مردم هم کسته آزرگ کسته چیزا منه هر چقدر که گویندگی آزرگ زیاد شد امو قصد کسته استعمالی مردم ریکگنایز میشه به ضمیر که ریکگنایز شد امی که مو کدی ریکگنیشن که شد یقین کن اینمی خود چی بنیادی حقوق شم کسته جور میشه، سیاسی حقوق شم کسته جور میشه، علمی حقوق شم جور میشه، سفارتی حقوق شم کسته میشه. مردماش مو ریکگنایز ایزن آزرگ چیزا پراپر ریکگنایز شدن چیزا شدن سفرایشون کسته ازی که مطلب شما نوکری میگیرین ازی که شما ریپرزنتیشن شما میشه دمانی بیزنس شما میشه خلاصه دمانی از معاشرتی انسانی که ما موجود است در هر جایی که ضرورت ریپرزنتیشن قومی آزرش نه بز خود آزرهی کسته ریپرزنتیشن چه میشه جای زور کسته گو کس دنامی افغانی گرفته غصب نمیتونه، دنامی پاکستانی گفته غصب نمیتونه، دنامی مسلمان گفته غصب نمیتونه، دنامی شیعه گفته غصب نمیتونه. خلاصه ای سای شناخت مسته لیکن او سای شناخت از مورد انزو بنیاد کسته حقوق است مو کسته غصب میشه. اگر شما زبان هم بگیرین یقین کن در نظر از ما ای کسته یک بهترین سیاسی دیسیژن میشه. همونطور که امریکایی امریکن انگلیش جور کرد شما فارسی آزرگی جور کن یا پراپر خود آزرگی کسته لنگویج جور کن. آزرگو خلاصه منی اردو خود تقسیم گروپ اردو گروپ کسته صحیح است در نظر از ما. اردو از طریقه خود کسته بنفیت میده در طریقه خود کسته ای که مطلب آزرگی زبان جور شنه نشنه دیپندبل ازی که آزرگو خود ملک میتونه جور کنه یا نکنه. او زمان که ملک جور شد او زمان کسته رسمی زبان جور شو ملک کسته میتونه از خود کسته ادابت کنه مردمایش کنه. تاوت یمن کسته غیر رسمی مونه و غیر رسمی کسته اینمی است که ما برایشم کسته گفتم که فارسی آزرگی یا که آزرگی یک زبان. امیدم که مطلب کم اکسپلین کده باشم تنیسته باشم. اگر شما دزی زیم کسته دمزی تاپیک یگو کنسرن دارین از خود یگو سوچ دارین یگو تارت دارین یگو سر ما میس کدم کور نکدم یا مطلب یگو کامنت دارین دزما بیرسنین در صورتی آواز میرسنین آواز ریکارد کن دزما میسیج میتن ویدیو ریکارد کن دزما میسیج میتنین لکایی کن بشک دزما کسته رایی کن ما ضرور کسته کوشش نو دوارهش کسته گپ دیم یا دوارهش کسته کامنت کنم. اگر مطلب پراپر چیزا باشه پراپر گبا باشه مطلب قد ریزن باشه قد دلیل کسته دقل باشه من چی کسته ویدیو رو بندم معلوم کافی لینک تشد. امید نم که شما یک فایده من از این مستفید چه داشت نگو گب از این فایده بال تنیسته باشن. شام خوشته.